دن آن توتی، حرکت آن توتیان و مردن آن توتی در قفس و نوحه خواجه بر وی. چون شنیدم مرغ کان توتی چه کرد، پس بلرزید و افتاد و گشت سرد. خواجه چون دیدش فتاده همچنین، بر جهید و زد کله را بر زمین. چون بدین رنگ و بدین حالش بدید، خواجه برجست و گریبان را درید. گفت ای توتی خوب و خوشحنین، این چه بودد؟ این چرا گشتی چنین؟ ای دریغا مرغ خوش آواز من، ای دریغا همدم و همراز من، ای دریغا مرغ خوش الهان من، راه روح و روزه و ریحان من. گر سلیمان را چنین مرغی بودی، کی خودو مشغول آن مرغان شد؟ ای دریغا مرغ که ارزان یافتم، زود روی از روی او برتافتم. ای زبان تو بس زیان بر برا، چون تو گویی گویا چه گویم من تو را؟ ای زبان هم آتش و هم خرمنی، چند این آتش در این خرمن زنی؟ در نهان جان از تو افغان می کند، گرچه هرچه گوییش آن می کند. ای زبان هم گنج بی پایان توی، ای زبان هم رنج بی درمان توی، هم سفیر و خدعه مرغان توی، هم انیس وحشت هجران توی. چند امانم میدهی ای بی امان، ای تو زه کرده به کین من کمان. نک بپرانده ای مرغ مرا، در چراگاه ستم کم کن چرا. یا جواب من بگو یا داد ده، یا مرا ز اسباب شادی یاد ده. ای دریغا نور ظلمت سوز من، ای دریغا صبح روز افروز من، ای دریغا مرغ خوش پرواز من، ز انتها پریده تا آغاز من. عاشق رنج است نادان تا ابد، خیز لا اقسم بخوان تا فی کبد. از کبد فارغ بودم با روی تو، و ز بد صافی بودم در جوی تو. این دریغ‌ها خیال دیدن است، و از وجود نقد خود ببریدن است. غیرت حق بود و با حق چاره نیست، کو دلی که از عشق حق صد پاره نیست. غیرت آن باشد که او غیر همو همه است، آنکه افسون از بیان و دمدمه است. غیرت حق بود و با حق چاره نیست، کو دلی که از عشق حق صد پاره نیست. غیرت آن باشد که او غیر همه است، آنکه افسون از بیان و دمدمه است. ای دریغا اشک من دریا بودی، تا نثار دلبر زیبا بودی. توتی من مرغ زیر کسار من، ترجمان فکرت و اسرار من. هرچه روزی داد و ناداد آیدم، او ز اول گفته تا یاد آیدم. توتی کاید ز وحی آواز او، پیش از آغاز وجود آغاز او. اندرون توست آن توتی نهان، عکس او را دیده تو بر این آن. می برد شاییت را تو شاد از او، می پذیری زوم را چون داد از او. ای که جان را بهر تن می سوختی، سوختی جان را و تن افروختی. سوختم من سوخته خواهد کسی، تاز من آتش زند اندر خسی. سوخته چون قابل آتش بود، سوخته بستان که آتش کش بود. ای دریغا ای دریغا ای دریغ، کانچنان ماهی نهان شد زیر می. چون زنم دم که آتش دل تیز شد، شیر هجر را شفته و خون ریز شد. آنکه او هوشیار خود تند است او است، چون بود چون او قدح گیرد به دست. شیر مستی که از صفت بیرون بود، از بسیط مرغزار افسون بود. قافیه اندیشم و دلدار من، گویدم من دیش جز دیدار من. خوش نشین ای قافیه اندیش من،
قافیه دولت تویی در پیش من. حرف چه بود تا تو اندیشی از آن، حرف چه بود خار دیوار رزان. بس دراز است این حدیث، خواجه گو تا چه شد احوال آن مرد نکو. خواجه اندر آتش و درد حنین، صد پراکنده همی گفت این چنین. گه تناقض، گاه ناز و گه نیاز، گاه سودای حقیقت گه مجاز. مرد غرقه گشت جانی میکند، دست را در هر گیاهی میزند. تا کدامش دست گیرد در خطر، دست پایی میزند از بیم سر. دوست دارد یار این آشفتگی، کوشش بیهوده به از خفتگی. آنکه او شاه است او بیکار نیست، ناله از وی طرفه کو بیمار نیست. بهر این فرمود رحمانی پسر، کل یومون هوا ویشن ای پسر. اندرین ره می تراش و می خراش، تا دم آخر دمی فارق مباش. تا دم آخر دمی آخر بود، که عنایت با توی صاحب سر بود. هرچه می کوشند اگر مرد و زن است، گوش و چشم شاه جان بر روزن است. برون انداختن مرد تاجر توتی را از قفس و پریدن توتی مرده. بعد از آن آتش از قفس بیرون فکند، توتیک پری تا شاخ بلند. توتی مرده چنان پرواز کرد، کافتاب شرق ترکی تاز کرد. خواجه حیران گشتن در کار مرغ، بی خبر ناگه بدید اسرار مرغ. روی بالا کرد گفته ای اندلیب، از بیان حال خودمان ده نصیب. او چه کرد آنجا که تو آموختی، ساختی مکری و ما را سوختی. گفت توتی کو به فعلم پند دا، که رها کن لطف آواز و ودا. زان که آوازت تو را در بند کرد، خیشتن مرده پی این پند کرد. یعنی ای مطرب شده با عام و خاص، مرده شو چون من که تا یابی خلاص. دانه باشی مرغکانت برچنند، قنچه باشی کودکانت برکنند. دانه پنهان کن به کلی دام شو، قنچه پنهان کن گیاه بام شو. هر که دادو حسن خود را در مزاد، صد قضای بد سوی او رو نهاد. چشم ها و خشم ها و رشک ها، بر سرش ریزد چو آب از مشک ها. دشمنان او را ز غیرت می درند، دوستان هم روزگارش می برند. آن که غافل بود از کشت و بهار، او چه داند قیمت این روزگار. در پناه لطف حق باید گریخت، کو هزاران لطف بر ارواح ریخت. تا پناهی یابی آنگه چون پناه، آب و آتش مرد را گردد سپاه. نوح و موسی را نه دریا یار شد، نه بر اعدادشان بکین قهار شد. آتش ابراهیم را نی قلعه بود، تا برآورد از دل نمرود دو. کوه یحیی را نه سوی خیش خواند، قاصدانش را به زخم سنگ را. گفت ای یحیی بیا در من گریز، تا پناهت باشم از شمشیر تیز. ودا کردن توتی خواجه را و پریدن. یک دو پندش داد توتی بی نفاق، بعد از آن گفتش سلام الفراق. خواجه گفتش فل امان الله برو، مر مرا اکنون نمودی راه نو. خواجه با خود گفت کین پند من است، او راه او گیرم کین راه روشن است. جان من کمتر ز توتی کی بود، جان چنین باید که نیکو پی بود.